معرفی میکنم این جناب، این حضرت اشرف مصطفی. مرد هزار چهره سینما لقبی بود که به این بازیگر دادن. از پس هر نقشی برمی اومد، از یه دزد شالاتان، ولگرد قهرمان و یک گنگستر ایتالیایی گرفته تا کچکلاخان بدهکار و آساپاس، یه کارخونه دار پولدار، یه راننده تاکسی مهربون و حتی یه افسر خشن ارتش. این ستاره خوشقیافه سینمای قبل انقلاب توی اوج مجبور به ترک کار و وطنش شد. بازیگری که از پس بازی تو هر ژانر فیلمی برمی اومد، اکشن، کمدی، درام. این ویدیو رو ببینید تا با یه ستاره فراموش نشدنی سینمای ایران آشنا بشید. قبل از شروع از پایین همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن دکمه زنگوله کنارش قبل از همه از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشید. خیلی‌ها گفتن رضا بیکیمانوردی اتفاقی بازیگر شد. این حرف درست نیست. بیک قبل اینکه وارد سینما بشه تئاتر بازی می‌کرد، حتی جایزه هم گرفته بود. اما درسته، یه دیدار اتفاقی با یه کارگردان بزرگ باعث شد وارد سینما بشه. بیکیمانوردی 22 سالش بود که با چند تا از دوستا و رفقای همسن و سالش مثل عبدالله بوتیمار، اصغر سمسارزاده، یدالله شیراندامی و چند نفر دیگه جمع میشن و یه ساختمونی رو پشت سفارت ترکیه اجاره میکنن. از منوچهر قاسمی دعوت میکنن که برای اونا دوره‌های آموزشی مختلف مثل فن بیان و بازیگری برگزار کنه. قاسمی یکی از شاگردای عبدالحسین نوشین، بنیانگذار تئاتر ایران بود. توی این ساختمون تمرین بازیگری میکردن و حتی مهارتایی مثل شمشیرزنی رو یاد میگرفتن یا هر مهارت دیگه‌ای که ممکن بود به کار یه بازیگر بیاد. چند تا نمایش هم اجرا کردن مثل تئاتر ترانه دو مرغابی. اون موقع عبدالله بوتیمار کار دوبله انجام میداد. یه روز حوالی ظهر بیکیمانوردی با ماشینش بوتیمار رو میبره برسونه استودیو که اونجا با ساموئل خاچیکیان آشنا میشه. بدن ورزیده و صورت سینمایی و جذاب بیک آقای کارگردان رو حسابی جذب خودش میکنه. خاچیکیان ازش میپرسه که دوست داری توی فیلم بازی کنی؟ بیک هم جواب میده چرا که نه. اونجا خاچیکیان از بیک میخواد که یک عکس از خودش به اون بده. عکس 3x4 که بیک میده و شوخی که خاچیکیان باهاش میکنه بامزه است. من سامبر خاچیکیان کارگردان هستم، شما تو فیلم بازی میکنیم؟ آخه من خود فکر کردم بله چرا نه. بعد گفتش عکس داریم بدیم. من تحقیق گرفته بودم 3-4 تا عکس تحقیق اضافه داشتم. بعد یکی از عکس‌های تحقیق رو بهش دادم. این همینطور نگاه میگه خندید. گفتم چرا میخندی؟ گفت وقتی میگم به نفر بیا نفر میگم عکس بیار، میگه آقا فردا میارم. میره با کلاه میگیره، با ساعت میگیره، با سیگار میگیره، با سایه میگیره. خیلی ساده اومدی این عکس خیلی ساده مال تحقیق دادیم. گفتم تازه اون لازم دارم اگه یه موقع نخواستی به خودم برگردم. ساموئل خاچیکیان بیک رو دعوت میکنه که توی فیلم فریاد نیمه شب بازی کنه. نقش کوتاه بیک توی این فیلم در حقیقت تست بازیگریش هم بود. یعنی خاچیکیان به جای اینکه از بیک امتحان بازیگری بگیره ازش میخواد که توی این فیلم بازی کنه و این سکانس میشه تست بازیگری بیک و اولین تجربه بازیگریش توی فیلم. بیک با بزرگترین ستاره سینما یعنی محمدعلی فردین توی همین فیلم آشنا میشه. بعدن توی چند فیلم هم بازی میشن. گوش کن خانم پرسو، ما الان باید بریم پیش رئیسی. میتونی دست از این کله کتن ما برداری یا نه؟ شانسم به ننه گلی بستگی داره، اینو فراموش نکن قورباغه. قورباغه تمام اون هیکل دو بیماره. بیک و فردین رابطه خوبی داشتن، هم دوست بودن هم همکار، شبیه هم بودن، جفتشون ورزشکار بودن. بیک هم مثل فردین کشتیگیر بود، مرام پهلوانی داشت و یه هنرپیشه با اخلاق، مردمدار و دست به خیر بود. شاید این اعلامیه دادگاه انقلاب آخرین باری باشه که اسم این دوتا بازیگر کنار هم اومد. هر دوتاشون یه سال بعد انقلاب 57 برای بازجویی احضار شدن دادگاه انقلاب. بیک هم مثل فردین تو بعضی فیلماش آواز میخوند. داشت باشم من خاکه باشم من چاقو دشنه از دیر کشم من.
بیک ایمانوردی با خیلی از بازیگرای بزرگ همبازی شد. بهروز وثوقی، ناصر ملک مطیع، ایرج قادری، پوری بنایی، آذر شیوا، فروزان، گوگوش و بقیه ستاره‌های همدوره خودش. بیک سال 40 بازیگریشو شروع کرد. توی چند تا از فیلم‌های ساموئل خاچیکیان بازی کرد و همون سال اول پیشنهادهای زیادی از بقیه کارگردانا گرفت. آخرای دهه 40 رفت ترکیه و 5 تا فیلم اونجا بازی کرد که مهمترینشون فاتحین صحرا بود. بیک ترک بود و چون به زبون ترکی مسلط بود تونست بازی خوبی تو فیلم‌های ترکیه‌ای داشته باشه. همینطور که پیش میرفت نقشای بهتری بهش پیشنهاد میشد. دیگه نقش اول فیلم‌ها بود، مثل نقش جاسم بندری، یه مرد جوون جنوبی با مدل موهای بروز، شلوار نیمبگ و تیشرت مشکی با آستینای نسبتاً کوتاه که حسابی میتونست بازوها و بدن ورزشیش رو به رخ بکشه و یه کاپشن مشکی چرم که خوشتیپی قهرمان فیلم رو چند برابر میکرد. ترکیب بیک ایمانوردی و جمیله هم حسابی فیلم‌ها رو پرفروش‌تر میکرد، مثل این فیلم. کج کلا خان، کج کلا خان، کج کلا خان، کج کلا خان، ابرو به من کج نکن، کج کلا خانی. کریم معروف به کج کلا خان به دلیل بدهی مجبور میشه خونه و مادرش رو ترک کنه و راهی تهران بشه. اونجا با مردی به اسم جوانشیر آشنا میشه که خیلی هم شبیهشه. بیک توی این فیلم 2 تا نقش بازی میکنه. لحن خاص حرف زدن بیک ایمانوردی تو بعضی از فیلم‌ها، مخصوصاً فیلم‌های کمدی، خیلی طرفدار داشت. این حالت تیکه تیکه ادا کردن کلمه‌ها و جمله‌ها. ببینم از خونه جدید کم ناراضی که نیستی؟ نیستی؟ ای خوبه، بد نیست. پس اینم دست گلش بفرما تا قدیم با عشق. بیک توی این فیلم با سعید راد و گلی زنگنه و حمیده خیرآبادی هم بازی میشه. البته بخشی از جذابیت نقشای بیک روی دوش منوچهر اسماعیلی بود، کسی که دوبلور نقش‌های بیک بود. بیک نزدیک به 150 تا فیلم بازی کرد، نقش‌های مختلف تو ژانرهای مختلف. فیلم‌های اکشن بیک مورد توجه قرار می‌گرفت. توی صحنه‌های خطرناک فیلم‌ها هم بدل نداشت و خودش اجرا می‌کرد. بیک جزء معدود بازیگرایی بود که تونست توی سینمای ایتالیا هم بازی کنه. این فیلم دوبله و توی ایران هم پخش شد. یه فیلم اکشن، جنایی و درام پر از صحنه‌های جذاب و عاشقانه، رقص و در عین حال رویارویی قهرمان و ضد قهرمان. بیک با این کلاه و کت-شلوار شیک و سیگار برگ گوشه لبش حسابی خودشو نشون داد. بیک ایمانوردی دیگه حسابی مشهور شده بود. دهه 50 اوج کارش بود. سالی 12 تا فیلم بازی میکرد. گاهی همزمان توی 5-6 تا فیلم مشغول به کار بود. رضا بیک ایمانوردی وقتی یه پسر 17 ساله دبیرستانی بود و به خاطر فقر مجبور شد درس و دبیرستان رو رها کنه، شاید هیچ وقت فکر این روزو نمی‌کرد. اون توی یه خانواده فقیر به دنیا اومده بود. توی این خونه کاگلی توی شاهین تپه قزوین به دنیا اومد. خرداد 1315. پدرش از مهاجرای باکو و فعال سیاسی بود. کار و درآمد درست و حسابی هم نداشت. مادرش آشپز بود و توی دربار کار میکرد. شاید به همین واسطه بود که بیک تونست به عنوان کارمند سفارت آمریکا توی تهران استخدام بشه. 5 سالی اونجا کار کرد و همونجا تونست زبان انگلیسیش رو تقویت کنه که بعداً توی بازیگری به دردش خورد. رضا بیک ایمانوردی 2 بار ازدواج کرد. از همسر اولش اشرف سادات 3 تا پسر داشت به اسمای مازیار، شهریار و بختیار که ساکن آمریکا هستن. فرنگیز همسر دوم بیک بود. حاصل این ازدواج 2 تا بچه بود. یه پسر به اسم مهیار و یه دختر به اسم ماندانا. این بچه ها هم ساکن آلمانن. انقلاب که شد از این لوتی قرن 20 تعهد گرفتن که دیگه فیلم بازی نکنه. بعد چند بار رفتن به دادگاه انقلاب و بازجویی تصمیم گرفت که ایران رو ترک کنه. 1-2 سال بعد انقلاب 57 رفت ترکیه و بعدش آلمان و بعدش هم آمریکا. اونجا هم برای اینکه بیکار نمونه راننده کامیون شد. به قول خودش شیشه ماشین رو مثل پرده سینما یا صفحه تلویزیون میدید. رانندگی توی جاده و دیدن طبیعت و بیابون یه جور تسلی بود براش.
وقتی 66 سالش بود سرطان ریه گرفت. یه سالی با این بیماری جنگید و نهایتاً 22 شهریور ماه سال 82 در آریزونای آمریکا از دنیا رفت و توی سن خوزه کالیفرنیا دفنش کردن. بازیگر فیلم‌های لوتی قرن 20، یه قدم تا مرگ، دلهره، ضربت، سرسام، مقصر پدرم بود، قادر، لیلی و مجنون و 10 فیلم دیگه، بعد از 20 سال زندگی هنری و بعد از اینکه مجبور به مهاجرت اجباری از ایران شد، فقط یه آرزو داشت. دوست داشتم توی مملکت خودم بودم و کار میکردم. انقلاب 57 یه جوری پایان کار حرفه‌ای بیکی مانوردی بود. حتی فیلم عشق و خشونت که بعد انقلاب پروانه پخش گرفت قبل انقلاب ساخته شده بود و چون موضوعش دعوای بین رعیت و خان بود تونست مجوز بگیره. واقعا هم یکی از دیدنی ترین فیلم‌های بیکه. داستان مقابله با خان ظالمی به اسم عبادالله خان که محصول باغات مردم رو میدزده و به رعیت ظلم میکنه. بیکی مانوردی نقش این مرد قهرمان رو بازی میکنه. کاری میکنه که نوچه های خان پشیمون بشن از اینکه چرا از شکم ننشون بیرون اومدن. حالا دیگه نیست. اگه یه دفعه دیگه این ورا آفتابی بشین کاری میکنم که پشیمون بشین که چرا از شکم ننهاتون اومدین بیرون. بیک سال 58 فیلمی به اسم خبیث رو بازی کرد. برای اینکه فیلم مجوز بگیره اسمشو گذاشتن راهی به سوی خدا که شاید هیچ ربطی به محتوای فیلم نداشت. پیتر فالک سینمای ایران یه ستاره به یاد موندنی شد. با یه فریاد شنیدنی توی نیمه شب سینما کارشو شروع کرد. با یه شارلاتان به شهرت رسید. روی صندلی الکتریکی و توی خونه کوچیک جهانی شد و کنار گلپری جون توی خاطر ایرانیا موند. مرسی از این که تا این لحظه همراه ما بودید. لطفاً نظراتتون رو پایین همین صفحه با ما به اشتراک بگذارید. راستی اگه هنوز عضو کانال ما نشدید خوشحال میشیم با عضویتتون از ما و فعالیت هامون حمایت کنید.